سلام دوستان. من همینطور خبر قبلی مادم چون نمیدونستم من اومدم فرودگاه برم نیویورک. میخوام 19 در نیویورک باشم برای عرض ارادت به آیت الله دکتره. سلام روز به عزیز. سلام. من فقط اومدم بگم که تمام قد که هیچی، خلاصه تمام عمرم فدای یک لحظه ملت ایران. خدا شاهده از ته دل میگم با همه وحشیگری‌های حکومت امروز گل کاشتن مردم ایران، انصافاً گل کاشتن. هر چی ما کمکاری میکنیم اینجا داخل کشور مردم دارن لحظه به لحظه پیشرفت میکنن. سلام به همه دوستان عزیز. واقعا من چند دقیقه پرواز دارم برای نیویورک و شب میرسم اونجا. واقعا خبرها رو که میخونم، البته چند تا از دوستان آرام فیلم فرستادن، رو سعی میکنم که اگر تونستم بخشی از فیلم‌ها رو پخش کنم. دوستانی که کاملا قبولشون دارم، خبر نیست که مثلا این نفر رو هوا گفته باشه، کسانی که 100% بهشون اعتماد دارن. بله ژیلا خانم حکومت نظامی بوده، اما مردم هم نشون دادن که جمهوری اسلامی رو، مقاماتش و تصمیماتشون رو به هیچ چیزشون حساب نمی‌کنن. اینم فقط پاسخ مردم به حکومت نظامی جمهوری اسلامی. حکومت که چه عرض کنم، واقعا اینا یک مشولات بی سر و پای مافیایی هستن. ولی به هر حال من در مورد تهران دوستان گفته بودم، از اول گفتم این که بخوایم راهپیمایی رو متمرکز کنیم در یک شهر کار غلطیه. دوستانی که حالا محمود آقای کریمی، شما از فیلمایی که خودتون بودید بذارید، مردم عبرت میگیرن که دفعه بعد ان شاء الله خوب‌تر میاد. ببینید دوستان عزیز، من کشورهای مختلف رو دیدم، حالا متفاوت بود به میزان استقبال، اما در داخل کشور توجه داشته باشید که یک مش آدمخواری که اصلا منطق ندارن میزنن، میگیرن، میبرن، ولی در این حال با همه تهدیدهایی که کرده بودن از نقاط مختلف. من قبلا گفتم ما قبل از امروز پیروزی رو به دست آوردیم. وقتی حکومت مجبور میشه که تو هر خیابون بیش از جمعیت اون خیابون مأمور بذاره، این یعنی پیروزی ما. یعنی اینکه خود حکومت برآوردهاش نشون میده که اگر هر خیابونی رو توسط مأموران اشغال نکنه، توسط مردم به دست گرفته خواهد شد. این برای ما کفایت میکنه. ما بیش از این نیاز نداریم. دوست عزیزی که نوشید که در لندن درگیر شدن، شما با این حکومت مواجهید، حکومت که سر کار هستن، منفعت دارن. میبینید چجوری تو سر کله همدیگه میزنن. دیدید لاریجانی چجوری، صادق لاریجانی چجوری ادرار کرد به هیکل رئیسی، اومد گفتش که رئیسی با طرح شفافیت مخالفه، آبروی رئیسی رو برد. قالیباف دیدید همین دیروز گفته که مسئولین یه جور حرف بزنن انگار هیچ مشکلی تو کشور نداریم. حالا طبیعتا در بین اپوزیسیون هم با توجه به اینکه افراد تحلیل‌های مختلف دارن، نگاه‌های مختلف دارن، خبرهای مختلفشون میرسه، شرایط متفاوت دارن، ممکن اختلاف هم داشته باشن، هیچ اشکالی هم نداره. توجه داشته باشون که اون کسانی که قراره حکومت سرنگون کنن نه افرادی هستند که تو لندن نشستن، نه منم، همونایی که تو داخل کشورن و شما کوچکترین صحنه درگیری بینشون نمی‌بینید. حالا بذار ما به فرض اینور، حالا به دلایل مختلفی یه سری درگیری هم باشه، از من اصلا اشکال نداره. سلام آقا مهدی عزیزی، سلام بر همه دوستانی که کم لطفی نکنید. سعید جمالی پور، جمالپور که تو ایران موندن اتفاقا سر یکیشون به هیکل 100 تا من میارزه. تو نگید که هر کی سرش به تنش میارزه. DSSDY SHHZD 6742 خیلی ممنون. خانم بهشته سلام. مسعود S6548 6458 ممنون. وردیا احمد انعارض داریوش خیلی ممنون. من فقط اومدم دوستان بگم منو ببخشید، واقعا احساس غرور کردم و بدون تعارف میگم کوچیکی خودم رو در برابر عظمت مردم ایران یک بار دیگه دیدم. فکر نمی کنم لایو بتونم داشته باشم، یعنی که من 4-5 ساعت پرواز دارم
ممنونم خانم بهش. اگر داخل هواپیما بغل هم خالی باشه، چون بعضی از مسافران ناراحت میشن وقتی که سر صدا باشه تو هواپیما. اگر کنارم خالی بود سعی میکنم حالا داخل هواپیما اینترنت بخرم و وصل بشم. به هر حال خواستم یه تسلیت به جمهوری اسلامی بگم که همه تهدیدهاش، همه تلاشهاش برای اختلاف افکنی، همه آدم خریدنهاش از مثلا اپوزیسیون و تلاش برای اینکه اپوزیسیون رو بیاره در جبهه خودش در برابر ریزش‌های فراوانی که جمهوری اسلامی داشته، اصلا با همه تلاش‌ها امروز دیدیم که با اینکه دعوت منسجم و هماهنگ هم نشده بود، ولی انصافاً مردم ببخشید چشم آبک پیدا بکنم میکنم چشم به هر حال خیلی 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 باعث من که به خودم یعنی در واقع به خودم افتخار کردم، به مردم افتخار کردم و احساس غرور کردم که هموطن این عزیزان هستم. همین اومدم بگم و یک تسلیت خیلی بزرگم به جمهوری اسلامی میگم و به طرفداران ابله یا کاسب مسلکش که تمام تلاششون رو کردن، این همه تهدید کردن. و این نکته آخرم میخوام بگم دوستان عزیز، یک نکته میخوام بگم، ازتون خواهش میکنم هر کدومتون فیلمی، تصویری از این نیروهای سرکوب دارید نگه دارید، منتشر کنید در هر جا میتونید. این نیروها باید بیش از پیش تنشون هر لحظه بلرزه. خواهش میکنم ازتون هر کدومتون که تصویری از نیروهای سرکوب دارید از رفتارهاشون، خواهش میکنم هر چقدر میتونید در مقیاس گسترده‌تر منتشر کنید. باید خودشون و خانواده‌هاشون تنشون بلرزه. این ور مردم نشون دادن که نمیترسن، بذار اون ورم ببینیم که اگه یکی از اینا به دست مردم بیفته خواهیم دید چه ذلتی به خرج میدن. خواهیم دید و همین الانش هم داریم میبینیم که حکومت ناچار میشه به ازای هر یه نفری که ممکن بیاد تو خیابون 5 نفر رو مأمور بیاره، 5 تا آدم خارم بیاره، نه آدم. نشون میده که حکومت چقدر وحشت کرده. خانم دکتر سلام. خب ممنون از دوستان، ممنون از همراهی همتون و امیدوارم که خانم ثروتی عزیز، صورت رئیسی استحقاق هیچ چی رو نداره، حتی کثیف‌ترین چیزی که شما فکر میکنید. منصور عزیز نگو مثل سگ خیلی ارزشمند اینا، فقط باید بگیم مثل خامنه‌ای. یعنی ببین از ما تو دنیا بخوان کسی رو بگن چه جوری میترسه، باید بگیم مثل خامنه‌ای میترسه، مثل طرفداران جمهوری اسلامی میترسه. چون ترس اینها یک ترس معقول داریم، یک ترس همراه با ذلت. ترس اینا ترس همراه با ذلت. پس نگید مثل سگ میترسن. سگ که خیلی ارزشمنده ولی واقعیتش اینه که اینا ترسشون ترس همراه با ذلته. من خواهشمو تکرار میکنم. سلام خانم خیرخواه عزیز. تکرار میکنم دوستان، هر تصویری چیزی سراغ دارید از این نیروهای سرکوب، خواهش میکنم هر طریقی میتونید منتشر کنید، خودتون به برای افرادی که مخاطب زیاد دارن بفرستید و کاری کنیم که اینا همین امشب هم که میرن خونه با لرز و ترس بخوابن. هنوزم مردم من شنیدم از جا بیرونن و واقعا بله انشالله نیویورک روز سه‌شنبه تجمع منم اگر عمری باشه میرم اونجا. یه کار دیگه دارم فردا ولی میمونم برای راهپیمایی سه‌شنبه در نیویورک. خیلی ممنون از همراهیتون. من دیگه دیرم شده باید برم سوار هواپیما بشم. اگر تو هواپیما شرایطم مساعد بود لایو رو میرم، اگر نه انشالله شب کانال 2 و ممنون خانم آیدای سد پی و فردام لایو. خیلی ممنون از همتون. خواهش میکنم خودتون به خودتون تبریک بگید به خاطر این روح بلندی که ملت ایران داره و این شجاعت بی‌نظیری که در برابر آدمخواران و حکومتی به خرج دادن. ممنونم ابد پایلت عزیز. بله ازگور آدم، مردم واقعا گل کاشتن. راق سوسن، حالا امیدوارم درست خونده باشم. برای ممنون از همتون، تشکر از لطفتون. البته نترسید ما هم با هم هستیم. باید نصف شعارشو انگشت رو به حکومت بگیریم، بترسید، نصفش انگشت به طرف خودمون، ما همه با هم هستیم. خیلی ممنون از لطفتون. شب و روزتون خوش.